سرخط اخبار. آغاز سفر توماس وست با محوریت افغانستان به کشورهای پاکستان، آلمان و سوئیس. وزیر خارجه ایران: منع تحصیل دختران توسط طالبان را اقدامی نادرست می‌دانیم. طالبان به کارکنان زن ادارات بهداشت و معارف قندهار دستور داد بدون محرم سر کار حاضر نشوند. سازمان همکاری‌های اسلامی منع دختران از شرکت در آزمون کنکور را ناامید کننده خواند. امرالله صالح می‌گوید تأثیر بیانیه‌های آمریکا و ناتو درباره افغانستان به صفر رسیده است. با سلام و احترامات نیک به بخش اخبار شامگاهی از تلویزیون همدم، شما را خوش آمدید میگم. با مروری بر مهمترین اخبار امروز دوشنبه دهم دلو 1401 در خدمت شما هستید. آغاز سفر توماس وست با محوریت افغانستان به کشورهای پاکستان، آلمان و سوئیس. توماس وست نماینده ویژه آمریکا برای افغانستان از آغاز سفر خود به پاکستان، آلمان و سوئیس خبر داده است. وی در توییتی نوشته است که از پایان جنوری تا فوریه با شرکای آمریکا، افغانها و سازمانهای امداد بشردوستانه در مورد منافع مشترک در افغانستان مشورت می‌کند. در بیانیه وزارت خارجه آمریکا درباره سفر وست آمده است: فرمانهای اخیر طالبان جامعه جهانی را با چالش‌های فوق‌العاده مواجه کرده است، زیرا ما به دنبال حمایت از مردم افغانستان و حفاظت از منافع خود هستیم. وزارت خارجه آمریکا گفته است که توماس وست با همتایان خود برای اصلاح یک واکنش یکپارچه منطقه‌ای و بین‌المللی که نشان دهنده تعهد جمعی به حقوق زنان و دختران افغانستان و دسترسی به کمک‌های حیاتی باشد کار خواهد کرد. طالبان پس از دست یافتن به قدرت محدودیت‌های گسترده علیه زنان و دختران افغانستان وضع کردند. این گروه در ابتدا دروازه‌های مکاتب را برای دختران بالاتر از سن ششم بسته کرده و به تازگی هم تحصیل دختران را تعلیق و کار زنان در نهادهای غیر دولتی را نیز منع کردند. وزیر خارجه ایران: منع تحصیل دختران توسط طالبان را اقدامی نادرست می‌دانیم. حسین امیر عبداللهیان وزیر امور خارجه ایران در یک نشست خبری با محمد بن عبدالرحمن آل ثانی همتای فتری خود محروم کردن دختران افغانستان از تحصیل را اقدامی نادرست و در تعارض با تعالیم دین اسلام دانسته است. با گزارش خبرگزاری ایرانی ایرنا، عبداللهیان با وزیر خارجه قطر درباره افغانستان، اوکراین و برخی تحولات منطقه گفتگو کرده است. وی دیروز در یک نشست خبری گفت: ما ضمن این که سطحی از مناسبات را با هیئت حاکمه موقت افغانستان برقرار کردیم، اما بر ضرورت تشکیل دولت فراگیر در افغانستان برای بازگشت ثبات، آرامش و توسعه این کشور تأکید می‌کنیم. و بار دیگر محروم کردن زنان و دختران افغانستانی را از تحصیل اقدامی نادرست و در تعارض با تعالیم دین رحمانی اسلام می‌دانیم. آقای عبداللهیان اضافه کرده است که ایران آمادگی دارد در هماهنگی با طالبان اقدامات مجازی، کتب درسی و امکانات لوجستیکی را برای ارتقاء دانش و بازگشایی فعالیت مکاتب و دانشگاه‌های افغانستان فراهم کند. وزیر خارجه ایران پیشتر منع تحصیل دختران توسط طالبان را در تضاد با آموزه‌های اسلامی خوانده و درباره این اقدام ابراز نگرانی کرده بود. دستور عجیب طالبان به کارکنان زن ادارات بهداشت و معارف قندهار: بدون محرم سر کار حاضر نشوید. منابع داخلی گفتند مسئولان حکومتی طالبان در قندهار در جنوب افغانستان به کارکنان زن اداره‌های صحت و معارف دستور دادند بدون همراه مرد خود سر کار حاضر نشوند. به طور معمول فرامین طالبان از قندهار، خاستگاه و مقر رهبری طالبان صادر شده و به تدریج در سایر ولایت‌های کشور نیز اجرا می‌شود.
و گفته این منابع اداره امر به معروف طالبان در قندهار از ادارات معارف و صحت این ولایت خواسته است که از امروز از ورود زنانی که بدون همراه محرم خود به این ادارات می آیند جلوگیری کنند. همچنین شماری از کارکنان زن در بخش صحت در قندهار نیز تأکید کردند که از آنها خواسته شده هنگام آمدن و بازگشت باید از سوی یک مرد محرم همراهی شوند. کمبود خدمات بهداشتی از مشکلات اصلی مردم افغانستان به ویژه زنان و کودکان است. کمبود قابله، پزشک و پرستار زن در خیلی از مناطق باعث شده که خیلی از زنان افغانستان از دسترسی به خدمات بهداشتی مناسب محروم باشند. سازمان همکاری‌های اسلامی منع دختران افغانستان از شرکت در آزمون کانکور را ناامید کننده خواندند. سازمان همکاری اسلامی در بیانیه تصمیم تازه طالبان مبنی بر منع دختران از شرکت در آزمون کانکور سال 1402 دانشگاه خصوصی افغانستان را ناامید کننده خواندند. این سازمان از طالبان خواست که در تصمیم خود درباره منع تحصیل دختران و شرکت آنها در آزمون‌های دانشگاهی تجدید نظر کند. وزارت تحصیلات طالبان اخیراً در نامه‌ای به دانشگاه‌ها و مؤسسات تحصیلات عالی خصوصی ثبت نام و راجستر دختران در آزمون بهاری کانکور سال 1402 را ممنوع اعلام کرد. در این مکتوب آمده است ثبت نام محصلین طبقه اوناز الا اطلاع ثانی مجاز نمی باشد. طالبان پیشتر اعلام کرد که تمامی نهادهای آموزشی و تحصیلی تا امر بعدی برای دختران افغانستان بسته خواهد ماند. امرالله صالح می گوید تأثیر بیانیه های آمریکا و ناتو درباره افغانستان به صفر رسیده است. امرالله صالح معاون پیشین ریاست جمهوری افغانستان می گوید تأثیر بیانیه های ایالات متحده آمریکا و ناتو درباره افغانستان به صفر رسیده است. آقای صالح روز دوشنبه در توییتی نوشت در توافقنامه شرم‌آور دوحه اصول و ارزش‌ها در برابر ژئوپلیتیک معامله شد. امرالله صالح از رهبران جبهه مقاومت ملی افغانستان به شمار می‌آید. او پس از آگست 2021 از سیاست‌های آمریکا در قبال افغانستان با لحن بسیار تندی انتقاد کرده است. با تشکر از همراهی شما، این بود مهمترین اخبار امروز دوشنبه 10 دی 1401. وقتتان بخیر. خدا نگهدار.